به نام خدا. با درود خدمت دوستان و همراهان گرامی. از اونجایی که تخریب ساختمان‌های موجود و جایگزین کردن اونها با ساختمان‌های جدید امری زمانبر و غیر اقتصادیه، در کشورهای زلزله‌خیز مفهومی با عنوان مقاوم‌سازی لرزه‌ای برای جلوگیری و کاهش آسیب‌های وارد بر سازه‌ها در هنگام زلزله به وجود اومد و روز به روز هم در حال پیشرفته. کشور عزیز ما هم به علت قرار گرفتن در کمربند لرزه‌خیز آلپ-هیمالیا و قرار گرفتن در محل تصادم صفحات اوراسیا عربستان از لحاظ زمینشناسی فعال و زلزله‌خیز محسوب میشه. در حدود 8% از زمین لرزه های دنیا و در حدود 17% از زمین لرزه های بزرگ دنیا در فلات ایران اتفاق میفته. بنابراین توجه به مقوله مقاوم‌سازی لرزه‌ای در کشور ما یک امر ضروری و حیاتیه. مقاوم‌سازی هم باید در فرایند ساخت مورد توجه قرار بگیره، هم بعد از ساخت و بهره برداری از ساختمان‌ها. اما وقتی حرف از مقاوم‌سازی به میون میاد، اغلب منظور افزایش مقاومت سازه‌های ساخته شده است. تعداد زیادی از سازه‌های موجود در ایران بر اساس آیین‌نامه‌های طراحی لرزه‌ای قدیمی ساخته شدند و این یعنی خطر بزرگی ساکنان این خونه‌ها رو تهدید می‌کنه. انتخاب روش مناسب برای مقاوم‌سازی. انواع سازه‌های رایج در کشور ما به 3 دسته سنتی، فلزی و بتنی تقسیم میشن. در سازه‌های سنتی مقاوم‌سازی بیشتر از اینکه محاسباتی و علمی باشه تجربیه. در این نوع سازه‌ها برخلاف ساختمان‌های دیگه تحمل بارهای قائم بر عهده دیوارهای باربره. سازه‌های بتنی نسبت به سازه‌های فلزی رایج‌ترند، اما تجربه زلزله‌هایی که در چند سال اخیر در کشور رخ داده نشون داده که این سازه‌ها هم به دلایلی مثل خطا در طراحی، استفاده از سنگدانه و آرماتورهای نامرغوب یا اجرای غیر اصولی میتونن دچار آسیب‌های گسترده‌ای بشن. عده‌ای بر این باورن که ساختمان‌های دارای اسکلت فلزی به دلیل سبکتر بودن و انعطاف پذیری در برابر زلزله مقاوم هستند، که باید عرض کنم متاسفانه هیچ سازه‌ای به طور کامل در برابر زلزله مقاوم و ایمن نیست. بنابراین بهتر سازه ساختمان‌هایی که طبق آیین‌نامه‌های قدیمی ساخته شدن برای پیدا کردن نقاط ضعف و مقاوم‌سازی توسط مهندسین مجرب بررسی بشن. استفاده از جداسازها. استفاده از جداسازهای لرزه‌ای جز روش‌های نوین محسوب میشه. جداسازی لرزه‌ای عبارت از جدا کردن کل یا بخشی از سازه از زمین. دیدگاه اصلی در این روش جدا کردن سازه از زمین به منظور کاهش انتقال حرکت‌های افقی زلزله به سازه است. در روش‌های مرسوم طراحی لرزه‌ای سعی میشه با افزایش ظرفیت اعضای سازه ساختمون رو در برابر تنش‌های زمین لرزه مقاوم کنند. در نتیجه اجرای این روش ابعاد اعضای سازه‌ای و اتصالات افزایش پیدا می‌کنند و چون باید برای سازه مهاربند جانبی مثل بادبند یا دیوار برشی هم در نظر گرفته بشه، وزن سازه هم افزایش پیدا میکنه. این افزایش سایز و وزن علاوه بر مشکلات فنی ارزش اقتصادی پروژه رو هم کم میکنه. اما سیستم های جداگر
برای محافظت از ساختمان‌ها در برابر زلزله به جای مقاوم سازی با روش‌های مرسوم که منجر به افزایش سایز و وزن سازه میشن، اثر تخریبی زلزله رو محدود میکنن. در سیستم‌های جداگر یا جداساز، پایه انعطاف پذیر سازه باعث جدا شدن سازه از حرکات زمین میشه و در نتیجه شتاب پاسخ سازه کمتر از شتاب زمین میشه. همچنین میشه نیروهایی که به سازه جداسازی شده وارد میشن و با استفاده از وسایل میراگر که باعث اتلاف انرژی ناشی از زلزله میشن کاهش داد. همینطور که در تصویر میبینید، این سازه به دلیل ارتباط مستقیم پایه ها با زمین تحت تاثیر نیروهای جانبی زلزله قرار میگیره و دچار تغییر شکل و ترک در دیوارها میشه. اما در این تصویر به واسطه جدا شدن روسازه به وسیله جداسازهای انعطاف پذیر از قسمتی از سازه که در ارتباط با زمین قرار دارند، ساختمون از آسیب مصون میمونه. در واقع در این روش ساختمون روی تکیه‌گاه‌هایی که قابلیت تغییر شکل جانبی زیادی دارن قرار میگیره و همونطور که میبینید موقع زلزله عمده تغییر شکل در تکیه‌گاه‌ها رخ میده و سازه اصلی مثل یک جسم صلب با تغییر شکل‌های کوچیکی کمی دچار ارتعاش میشه. در ویدیوی بعدی راجع به انرژی به وجود اومده در جداسازها و روش‌های دیگه مقاوم سازی لرزه‌ای صحبت میکنیم.